در راه عشق مسکین است، عشق را بین که با چه تمکین است. نکشد کس کمان عشق به زور، عشق بر هر دلی سلاطین است. دلم از دلبران بتی بگزید، کو به رخ همچو ماه و پروین است. از لطیفی که هست آن دلبر، فخر خوبان چین و ماچین است. وصف خوبی او چه دانم گفت، هرچه گویم هزار چندین است. خوب رویی شگرف گفتاری، که به صورت فرشته آیین است. آن نگاری که روی او قمر است، زلف او پر ز عنبرآگین است. من چو فرهاد از غمش نالم، کو به حسن و جمال شیرین است. صفتش در زمانه ممتاز است، دیدنش روح را جهان بین است. آنچه با دلبران کند عطار، بی گمان آفت دل و دین است. رهی کان ره نهان اندر نهان است، چو پیدا شد عیان اندر عیان است. ز پیدایی هویدا در هویداست، ز پنهانی نهان اندر نهان است. چو پیدا و نهان دانستی آنگه، یقین می دان که نه این و نه آن است. به دین ما درآ گر مرد کفری، که عاشق غیر این دین کفردان است. یقین می دان که کفر عاشقی را، بنا بر کافری جاودان است. اگر داری سر این پای در نه، به ترک جان بگو چه جای جان است. وگرنه در سلامت رو که با تو، سخن گفتن ز دلق و تیل سان است. برو عطار ترک این سخن کن، که این را مستمع در لامکان است. گر جمله تویی همه جهان چیست، ور هیچ نیم من این فغان چیست. چون هست یقین که نیست جز تو، آوازه این همه گمان چیست. هم جمله تویی و هم همه تو،
وان چیست که غیر توست و آن چیست؟ چون نیست غلط کننده پیدا، چندین غلط یکان یکان چیست؟ چون کار جهان فنای محض است، چندین غم و درد بیکران چیست؟ بر ما چو وجود نیست ما را، چندین تک و پوی در جهان چیست؟ جان در تو ز خویشتن فنا شد، زان بی خبر است جان که جان چیست؟ چون زنده به جان نیم به عشقم، پس زحمت جان در این میان چیست؟ عطار ضعیف را از این سر، جز گفت میان تهی نشان چیست؟